تصور کن وسط یه پرواز آروم و عادی تو آسمون صاف هستی. ناگهان روی رادار یه نقطه ظاهر میشه. اما قبل از اینکه حتی بتونی واکنشی نشون بدی، اون نقطه ناپدید میشه. نه صدایی و نه هیچ اثری. انگار که از اول هیچ چیزی وجود نداشته. و این قدرت F-22 رپتور، شکارچی نامرئی آسمون هاست. جنگنده F-22 رپتور قدرتی از نسل پنجم جنگنده ها محسوب میشه که به خاطر فناوری پنهانکاری و توانایی‌های بی‌رقیبش مثل شبحی در آسمون ها جولان میده. اما چی باعث میشه که این جنگنده انقدر پنهان و سریع عمل کنه؟ چرا با وجود اینکه خیلی از ارتش‌ها آرزوی داشتنش رو دارن، اما هرگز نمیتونن به اون دسترسی پیدا کنن؟ در این ویدیو قراره به اسرار این جنگنده بی همتا بپردازیم. از ویژگی‌های شگفت‌انگیزش تا تکنولوژی‌های فوق سری که اون رو به پیشرفته ترین جنگنده دنیا تبدیل کرده. ضمناً انتهای این ویدیو رو هم از دست ندین، چرا که میرسیم به یه ماجرای واقعی، جایی که F-22 در یک لحظه 2 فانتوم ایرانی رو غافلگیر میکنه و نتیجه چیزی بود که خلبان‌های اون هرگز فراموش نخواهند کرد. شروع داستان F-22 رپتور برمیگرده به دهه 1980 میلادی، دوران اوج جنگ سرد. در اون زمان نیروی هوایی آمریکا دنبال ساختن جنگنده‌ای جدید بود که بتونه از پس تهدیدها و قدرت‌نمایی‌های جنگنده‌های پیشرفته روسی مثل میگ 29 و سوخو 27 بر بیاد. جنگنده‌ای که نه تنها در نبردهای هوایی برتری داشته باشه، بلکه بتونه در میدانی از پنهانکاری مثل یک شبح به دشمن نزدیک بشه. در این میان 2 تیم برای ساخت این جنگنده به رقابت پرداختن. یکی به رهبری لاکهید مارتین و دیگری به رهبری نورثروپ گرومن. بعد از ماه‌ها آزمایش و مقایسه مدل‌های ساخته شده YF-22 و YF-23 بالاخره نیروی هوایی آمریکا در سال 1991 تصمیم گرفت که مدل YF-22 تیم لاکهید مارتین رو به عنوان برنده اعلام کنه. ساخت F-22 یک همکاری بزرگ با هزینه‌ای بسیار بالا بود. بخش‌های مختلف این جنگنده توسط شرکت‌های مختلف مثل لاکهید مارتین، بوئینگ و پرات اند ویتنی ساخته شد. هر کدوم از این پرنده‌های گران قیمت 150 میلیون دلار برای دولت آمریکا آب خورد و به همین خاطر نیروی هوایی فقط 186 فروند از اونها را سفارش داد. اما چی باعث شد این جنگنده انقدر گرون باشه؟ قبل از اینکه بریم سراغ ویژگی‌ها و سیستم‌های حیرت انگیز F-22، ازتون میخوام لطفاً این ویدیو رو لایک کنید. قلب تپنده این جنگنده موتورهای دوگانه توربوفن با قدرت 35,000 پوند فشار هستند. این موتورها به رپتور اجازه میدن بدون نیاز به پس‌سوز تا سرعت 1.8 ماخ برسه. این جنگنده با استفاده از فناوری تراست وکتورینگ که میتونه جهت رانش رو تغییر بده، قادر مانورهای پیچیده‌ای انجام بده و توی آسمون مثل یک شبح پرواز کنه. این ویژگی به F-22 اجازه میده تا در کسری از ثانیه تغییر مسیر بده و حتی توی نبردهای نزدیک دشمن رو گیج کنه. اما این تنها ویژگی این جنگنده نیست. یکی از مهمترین نکات درباره F-22 طراحی پنهانکاری اونه. مواد و رنگ بدن، شکل زاویه‌دار و استفاده از کامپوزیت‌های خاص این جنگنده رو در برابر رادارها نامرئی می‌کنن. این یعنی حتی اگر در دید مستقیم دشمن باشه، باز هم شناساییش بسیار دشواره. در واقع F-22 در شرایطی که رادارها تلاش میکنن پیداش کنن، به راحتی در سایه ها پرواز میکنه. چیزی شبیه ماجرای واقعی که در انتهای همین ویدیو قراره بهش بپردازیم. پس تا انتها با من همراه باشین.
F-22 مجهز به یک توپ 20 میلیمتری، موشک‌های ایم 120 و بمب‌های هدایت شونده جیدمه. این تسلیحات به رپتور اجازه میده تا در نبردهای هوایی و مأموریت‌های مختلف برتری داشته باشه. سیستم راداری AN/APG-77 یکی از پیشرفته‌ترین رادارهای جهانه که با بیش از 30 آنتن در سرتاسر بدنه به F-22 اجازه میده تا بردی بین 160 تا 250 کیلومتر رو پوشش بده و تهدیدات رو شناسایی کنه. این رادار باعث میشه F-22 بتونه حتی در هوای بد و شرایط جوی نامساعد هم دشمنانش رو شناسایی و به سرعت روی هدف قفل کنه. اما شاید براتون سوال باشه که چرا آمریکا تصمیم گرفت هیچ وقت این جنگنده رو به کشورهای دیگه نفروشه، حتی نزدیکترین متحدینش، یعنی کانادا، بریتانیا و استرالیا. یکی از دلایل این تصمیم حفاظت از فناوری‌های فوق پیشرفته‌ایه که توی F-22 به کار رفته. تکنولوژی‌های به کار رفته در این جنگنده شامل سامانه‌های پنهانکاری، رادارهای پیچیده و توانایی‌های فوق‌العاده در مانوردهی هستند که آمریکا نمی‌خواست ریسک دسترسی رقبا یا حتی متحدین به این فناوری‌ها رو بپذیره. همین مسئله باعث شد که تولید نسخه صادراتی F-22 به طور کامل ممنوع بشه و این پرنده استثنایی فقط در اختیار نیروی هوایی ایالات متحده باقی بمونه. اما به نظر شما خودداری از فروش F-22 به کشورهای دیگه به خاطر جنبه تبلیغات و بزرگنمایی این جنگنده است یا اینکه F-22 رپتور واقعا میتونه لقب پیشرفته ترین جنگنده دنیا رو داشته باشه؟ خوشحال میشم نظرتون رو توی کامنت ها بنویسید. در انتها میرسیم به یک ماجرای واقعی و عجیب که قدرت واقعی F-22 رپتور رو نشون میده. در سال 2013 یک پهپاد شناسایی آمریکایی به نام MQ-1 پردیتور بر فراز خلیج فارس و در حریم هوایی بین المللی مشغول پرواز بود. یک سال قبل یکی از این پهپادها رو نیروی هوایی ایران سرنگون کرده بود. بنابراین برای حفاظت از این پهپاد دو جنگنده F-22 رپتور به عنوان اسکورت در منطقه حضور داشتند. در حین این مأموریت دو جنگنده F-4 فانتوم ایرانی تلاش کردند به پهپاد نزدیک بشن و اون رو رهگیری و سرنگون کنند. در همین لحظه یکی از F-22 های آمریکایی به آرامی و بدون شناسایی شدن توسط رادارهای ایرانی به زیر یکی از فانتوم ها نزدیک شد. خلبان F-22 ابتدا تجهیزات و سلاح‌های فانتوم ها رو بررسی کرد و سپس به سرعت به بالای یکی از فانتوم ها رسید و در کنار اون قرار گرفت. خلبان F-22 با خونسردی تمام و با اشاره دست به خلبان فانتوم پیامی فرستاد و به اون توصیه کرد که به خونه برگرده و فانتوم های ایرانی هم منطقه رو ترک میکنن. این حرکت غافلگیر کننده توانایی استثنایی F-22 در نامرئی موندن و نزدیک شدن به هواپیماهای دشمن بدون شناسایی شدن رو نشون داد. ممنونم که تا انتها همراه من بودین. قراره ویدیوهای بیشتری رو به بررسی موضوعات نظامی و هوانوردی اختصاص بدیم. پس لطفاً ایده های خودتون رو با ما در میون بذارید و حتما کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوهای جدید رو از دست ندید.